اینجا دقیقا میبینیم تحت نامی ریپورتس یا کلیک میکنیم و از اینجا لطفا خیلی زیاد است. فرض کنید پرسنت هست و کامپانی استاپ شات هست، میبینید ریپورتس پروسس مالتیپل ریپورتس. ما بهترین گزینه اینجا به نام اکانت و تکسیس شما کلیک میکنیم و اینجا دستور تحت نام تربلنس. اگر خواستیم که گزارش کلی از 4 اکانت بگیریم بهترین گزینه اینجا انتخاب میکنیم و از اینجا معمولا برای ما تعریف میکنه که بانک شما گفته ای بی بانک بود که تقریبا در پول دیبیت شده و اینجا کردیت داریم. ستون دیبیت در کویک باکس به معنی افزایش معنی و کردیت به معنی کاهش معنی. درست است که استفادهش تفاوت خود داشته باشه، اما لحاظ حسابات کویک باکس اینجا دیبیت به معنی افزایش معنی میده و کردیت به معنی کاهش معنی میده. ببینید که ما 2 لک افغانی فی الحال یا 20 لک افغانی فی الحال ما در اکانت ای بی بانک خود داریم که خود افزایش. بیلدینگ خود سرمایه بود، کارت اکسپنس مصرف بود، استاف کارت مصرف بود که کل از این ستون کردیت هست و کش لیون، استاف لیون، اکویپمنت و به شکل اوپنینگ بلانک اکویتی مود که در کانت حدود این قدر هست، در پول هستش که اینجا تقریبا داره شما توتال هم تعریف کنید و میتونید شما اینجا به این قسمت دیتس ماها رو تعریف بکنید. فرض کن یستردی برای ما رفت باشگان یا فرض کن next month ماهای گذاشته. اما بهترین گزینه اینجا است که شما آل انتخاب بکنید که در مجموع ترانزکشن هایی که شما انجام دارید در کمپانی خود برای شما نشان میده و اینجا میشه که فرام تعریف بکن و اینجا میشه که حالتش تعریف بکنید و اینجا میتونید ریپورت خود مودیفای بکنید. اینجا میتونید تغییرات بیارین، فیلترش بکنید اینجا و از اینجا میتونید هیدر فوتر داشت تعریف بکنید. خب موضوعات مختلف است که اگر از لازم بود میشه که باش انجام بدید و اینجا از اینجا میموریزد میتونید شما معمولا تربلنس و نام تعریف بکنید و چون هم ثبتش میکنید. پرینت میتونید چاپ بکنید و حتی میتونید اینجا ببینید مثلا پریویو و اینجا دقیقا ما داریم تحت نام ایمیل که میتونید رو بر مبنای ایمیل ادرس ایمیل بکنید یا سنت از پی دی افش بکنید. خب بلک از اینها کلیک میکنید و بعد میگیم اوکی. اینجا دقیقا میگیم یس. خب فکر کنیم که آوتلوک نیستیم. خب دقیقا که بعد از ایمیل اینجا داریم اکسپورت داریم که معمولا میتونید شما رو اکسپورت بکنید و فایل مثل اکسل. اینجا نیو اکسل بوک انتخاب میکنیم و بعد میگیم اکسپورت. اینجا دقیقا که برای ما برنامه اکسل اکسپورت کرد. اینجا نوشته کنیم بانک ما و اینجا دیبیت کردیت و کنم که برای اینجا که تشکیل الان کنترل پی بکنیم دقیقا که به شکل چاپ و به شکل کویک باکس مین اینی بود اکسپورت که معمولا میتونیم با فایل اکسل اکسپورت بکنیم تربلنس و اینجا هیدر داریم معمولا تست استور که نامی کمپانی ما هست و تربلنس هم که تربلنس هست. خواستیم این اگر هاید بکنیم برام هاید میگه برش بهتر است که نمایش از اینجا میشه که شما اسپند رو نمیدونم کلاپس بکنید و رفرش زمانش میتونید استفاده بکنید که دیدن یک ترانزکشن انجام بدیم که خواستیم که در تربلنس ما تغییرات بیاد برام بعد میگه رفرش و بعد اینجا ریپورت داریم. اینجا ریپورت و اکانت تکس بعد داریم ژورنال داریم. فکر با کلمات ژورنال حتما بلد هستیم و میتونید برای ژورنال کلیک بکنید. اینجا خیلی جالب از ژورنالم. بعد اینجا میتونید دقیقاً شما فرض کن آل انتخاب بکنید کلی موضوعات شما اینجا نشان میده دقیقاً و به این شکل میتونید شما هم اکسپورت بکنید به اکسل هم میتونید پرینتش بکنید. به این شکل اینجا ریپورت گزینه‌های خیلی زیاد است که میشه از هر کدام از اینها شما استفاده بکنید.